سلام، امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه. این ته صدام نمیشه گرفته و تهتون سلامت باشه. به کانال یوتیوبی رانیا تیوی، اینستاگرام رانیا تیوی و این چیزا خوش اومدید. دوستان من خیلی سعی کردم تو این چند روزی ویدیو رو بسازم. الان امکان داره یه سری سرصداهایی رخ بده، ولی واقعا خیلی سعی کردم این ویدیو رو بسازم ولی نشد. تا اومدم بسازم یکی صدام کرد، تا اومدم بسازم اتفاقای یوری متفرقه زیادی افتاد، ولی امیدوارم الان بتونم بسازم و اینکه یه خورده صحبت کنیم با هم دیگه. همونجوری که در پیج اینستاگرامم اعلام کردم، کسی که پیج اینستاگرامم دارید حتما، یعنی اگه ندارید که فالو کنید، اگه دارید که چی، کسی که پیج اینستاگرامم دارن میدونن این داستان چهارشنبه میخواستم یه چیزی، چهارشنبه رو فکر کنم بله چهارشنبه یه ویدیوی گذاشتم و گفتم که میخوام راجع به این یارو آزمون سرنوشت سازی بچه های 12، حالا هر 12، حالا انسانی تجربی ریاضی صحبت کنم. این آزمون سرنوشت سازی که بچه ها بعد از سال 12 برای ورود به دانشگاه میدن، این آزمون یارو کنکور آره از اتاق فرمان اشاره کردن کنکور. اینقدر این آزمون سرنوشت سازه اسمش هم اصلا آدم اسمشو میشنوه تنش به لرزه میفته. anyway به هر حال این آزمون سرنوشت سازی که اصلا کلا آدمو منقلب شد. رگ گردنم منقلب شد. خود اصلا به شخصه اینقدر این آزمون سرنوشت سازی اینقدر اصلا ببین این آزمون شرافتمندانه این 12 ها پشت پیش رو خودشون دارن به نام کنکور. اصلا خیلی این آزمون چیزه، یه چیز بگم اصلا خیلی لولوه، میدونی اصلا اینقدر لولوه، اصلا هیچ سرنوشت سازی بعد توی ذهن ما خیلی لولوه، یه لولو وای چه لولوی بدی هم اصلا این قول مثلا اینجوری. نه بابا ول کن، لولو چیه؟ چی گفتم واسه خودم قاطی کرد. اینقدر این آزمون عاقلانه و عادلانه چیده شده، من اصلا واقعا اسمشو که میارم مغزم قاطی میکنه. از 12 بهمن ماه سال 1399 ثبت نام این آزمونه بسیار قشنگ، بسیار شرافتمندانه، بسیار عادلانه و عاقلانه آغاز شد. و از 12 همه بچه ها برید سایت سنجش ثبت نام دارید. بچه ها ثبت نام نکنید جا میمونید. چه حرکتیه؟ آره ثبت نام میکنید و بعد نمیدونم 10، 11، 12، 13، 11، 12، 13، 14 یه همچین حالتی احتمالاً 2 الی 4 روز تو تیر ماه میخوان آزمون برگزار کنن. آره حالا این آزمونه چی هست؟ برای کسی نمیدونن که فکر نمی‌کنم کسی ندونه، ولی خب حالا به رسم چیز باید بگیم دیگه. این آزمون یه آزمونه عادلانه‌ایه که 4 گزینه‌ایه. یعنی چی؟ مثلا شما 3 سال جون میکنی از سال 10، یعنی سال 9 که تموم میکنی و وارد انتخاب رشته میشی، یعنی 9 انتخاب رشته میکنی دیگه، که میخوای بری انسانی تجربی ریاضی چی، بعد اینکه وارد رشته‌ت میشی از سال 10 همینجوری نکن همینجوری شروع میکنی جون کندن که 12 کنکوره. یعنی به محض اینکه تو وارد کلاس 10 شدی، این معلمای مختلف، مدیر، ناظم، اصلا همه دست به دست هم، مامان، بابا، خاله، عمو، عمه، همه دست به دست هم میدن. همه دست به دست هم میدن که بگن تو کنکور داری. کنکور یعنی هر روز مثلا کنکور رو میشنوی، یعنی یه دونه کنکور امتحان نهایی، یعنی عمر ما رو با این دوتا پوچ میکنن. از 10 که شما سال 12 امتحان نهایی هستینا، اینگار امتحان نهایی لولو خورخوره است، امتحان دیگه بشین بخون امتحان میدی. یا شما کنکور دارید سال 12. بابا جان ولمون کن، هر روز آخه کنکور خونه بچه رو تو شیشه. آره من فکر نمی کنم کسی، اگه هست کامنت بده، من دارم دوستانی که دارن چیه، من 12 دیگه. من فکر نمی کنم کسی دوست داشته باشه
دوست داشته باشه. با مجبور بودن کار ندارم. کسی دوست داشته باشه، سختی بکشه، از صبح پاشه، شب نخوابه برای یه آزمون بی ارزش. کجای دنیای هم چیزی ما داریم؟ نمیخوام بحث و چیز کنم، بحث و مسخره کنم، ولی میگم کجای دنیا ما هم چیزی داریم؟ این داستان که کنکوره هیچی، ولی میخوام راجع به دردسرایی که واسه نابینا ایجاد میکنم صحبت کنم دیگه. مگه نه؟ نگفتم؟ یادم رفت اینقدر این آزمون شرافتمندانه اصلا یادم میره من. خب اولین و مهمترین دردسری که ممکنه برای نابینا پیش بیاد این منشی بده. میگه خدا آدمو گیره همسایه بد نندازه، خدا آدمو گیره منشی بد نندازه. بچه ها مصیبت خیلی وحشتناکه. خدای قدر چشمهای مبارکتون رو بدونید. یه ذره واکن نگاه کن به دور برت. آفرین. واقعا منشی بد آفت. بعد تو نمیدونی که باید بری تو سایت سنجش تیک بزنی من نابینام، بعد حالا ازت احراز بگیرن یه موشی بدم بهت. موشی چه موشی؟ حالا موشی ریو از پی نمیتونه تشخیص. البته بی احترامی نشه، ولی واقعا یه سری همینجوری هن. خدا رو شد گیر من نیفتاده، ولی از خیلی از دوستای نابینام شنیدم که اینجوری هست. آره موشی بالاخره این موشی چیز مهمه دیگه، باید یه سری رو بلد. حداقل نمیشه که یه موشی هم زبان بلد باشه، هم عربی بلد باشه، هم ریاضی بلد باشه. گرچه سوال بریل در اختیار ما میذارن، ولی سوال بریل زیاد آنچنان دردی دوا نمیکنه. چرا؟ بخاطر اینکه ما یه چیزی تو کنکور رو زمان تست زنی، این مثلا تو فلان تست رو تو 30 ثانیه بزنی، مثلا تو 10 ثانیه بزنی. مثلا موشی 10 ثانیه تو میگه بخونه، و چی تو 10 ثانیه چی بزنم؟ معلوم 2 برابره دیگه. قشنگ شاید هم بیشتر. دو طرف بخواد 10 ثانیه تو میگه بخونه فقط. البته شاید هم بیشتره، شاید 100%. این سری بیشتره. خوندن خودش طول میکشه و از اون طرف هم زمان کم میاری. و در اثر بعدی زمانه دیگه. بعد از اینکه موشی حالا گیری موشی خوب گیرت اومد، حالا منشی علامه در به قولی همه چی رو میدونست، یعنی از نظر زبان و از نظر ادبیات و اینا خوب بود و آشنایی داشت و میتونست بخونه قشنگ. از اون طرف زمان چی؟ 4 تا بخت داری، یه سری تستا رو بزن و اگه میخوای خوب باشی، اگه میخوای خوب بزنی، باید تستا رو رعایت کنی دیگه. نمیدونم میای تایمر میذارید واسه تست آزمایشی هستا دارم دیگه، میدونم. داستانه این زمان خودش در سرساز هست و اینکه بریلم خودش در سرساز تره، چون اگه بریل اصلا بخوای بخونی باید نقطه به نقطه دستو ببری جلو که بفهمید داستان چیه، چون این دست آدم مثل چش شما نیستش که مثلا نیمی از صفحه رو تحت پوشش خودش قرار بده. و اینکه من یاد یه چیزی افتادم، مثلا بنداز اضافه کنم، من کلاس 9 اونایی که با من هم کلاسی بودن میدونن یه انشایی بود راجع به کودکی من بود، من نوشته بودمش و یهو وسط دستم خون اومد. این که دستم چرا خون اومد به خاطر این بود که دستم زخم شده بود. این قبل اون روز قبل دستم بریده بودم. بعد این انشا رو که داشتم میخوندم، بعد یه اتفاقی افتاد، همه خوششون اومد، گفتن آقا دوباره بخون. بعد برای دومین بار قشنگ دستم خون اومد. بعد همه احساساتی شد از سر اون خونه، اصلا خیلی وحشتناک بود. بعد فرض کن توی کنکور باید سریع بخونی، دست آدم داغون میشه آقا، دست باسد میمونه. اینو گفتم بدونید دست باسد حالا روز قبل دست زخم شده باشه، بعد مثلا دستم خون اومده بود سر همین ماجرا. یعنی قشنگ شما حساب کن همینجوری که اون چیزی که من داشتم میخوندم گریه دار بود، از اون طرف دستم هم خون اومد، قشنگ فیلم هندی رقم زده بود. یکی داشت اون وسط دستمال بخش گفتم این وسط بندازم خودت بخیر. ولی خب ماجرا این بود که
ماجرا اینه که کنکور من میخوام کتاب بینی رو بخونم دستم درد میگیره. مثلا میخوام 7 درس رو بخونم 3 امتحان مرور کنم. فرض کن اون همه از صفحات کنکور رو نمیدونم سوال عجیب غریب و گنگ و حالا بیا اونا رو بخون. دست آدم موشی خیلی نعمت خوبیه ولی خواهی که موشی خوب باشه دیگه. موضوع اینه موشی خوب باشه بتونه کمکت کنه. این اصلا دردسر بزرگیه ها که خدا رو شکر مینا نداره. دردسر مشترک هم خیلی هست. مثلا چرا واقعا باید اینقدر ما خونمون تو شیشه بریزن، ولی حالا دردسر غیر مشترک هم هست. یه خورده خدا رو شکر. بله خیلی ها بودن که از این دردسران رفتن و سرشون رو بالا گرفتن از هم نوعان ما. اما من دارم کلی میگم، یعنی دردسرها هست. این نبودنش اصلا نمیشه کتمانش کرد که نیست، هست. اصلا خیلی طرف خوش شانس باشه که این دردسرها بهش نخوره. منشی خوب و جای خوب. حالا من اون چیزی که من شنیدم ما با بینا میشینیم. حساب کن شما با بینا نمیدونم چی بگم. احتمالا هم کارت کنکور رو بچسبونیم به لباسمون یه جورایی. نمیدونم چیکار میکنن برای احراز هویت. کلا یه آزمون عجیب غریب. پارسال کرونا بود، حتی از آزمون پارسال هم نگذاشتن. کلا عجیب غریبه. نیومدم اینجا که علی حرفای تکراری بزنم، ولی خب این کلا یه صحبتی میشه دیگه. مثلا همینجوری ما مثلا وقتی میخوایم صوتی امتحان بدیم، خب چون من توی کانونم قلمچی چیزم تست میدارم بعضی امتحان که داریم، این خانم گویندمون فایل زیپ برام میفرسته. زیپ دفترچه است به قولی دفترچه مانند، البته مجازی دیگه، آنلاین. بعد این یه شماره رو اشتباه بخونه همین نتایج به هم میریزه. شما حساب کن. خب ما که نمیتونیم اون سوالا رو بخونیم، این فقط یک راه داریم، اونم گوینده است. اگه گوینده شما رو بد بخونه و ما بخوایم اونجا توی کانون بزنیم وارد کنیم و بگیم یکی دیگه برای ما وارد کنه، ما به ترتیب شماره‌ای که اون خونده رفتیم. کلا نتایج به فنا میره. اونایی که این همسن منن و توی این کارا هستن میدونن من چی دارم میگم. یا اصلا طرف شماره رو بد میخونه، گزینه رو مثلا پس و پیش میخونه. هستا میگم هست، اینا هستش. آره. بعد سوالای گنگ، این دیگه مشترک ها درسته. سوالای عجیب غریب. بعد بیدی جالب چیه، منابعش هم مشخص نیست. مثلا ما داریم، مثلا ما قدیما من میشنیدم که اصلا قدیما خیلی قدیما با اینکه خیلی درس سخت تر از الان بود، ولی مشخص بود که کسی برای اینکه بخواد قبول بشه چه چیزایی رو باید بخونه. اینجا یه سری اشخاص اومدن به عنوان مؤسسات آموزشی، نمیدونم فلان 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 فلان، ونوس، نمیدونم اون یکی چی بود، این مؤسسه گرامی ونوس، همین کانون قلمچی، همین کلاسینو، تاملند. شما واقعا یه دونه چند تا کار هست که تو ایران طرف و مادرش قهر میکنه میره انجام میده. یه دونه سایت های شرطبندی خوانندگی، قبلا خوانندگی خیلی بورس بود. یکی هم سایت های پانزی که ویدیوشو توی کانال گذاشتم. یکی هم همین داستان مؤسسات کنکوری، یعنی به اندازه تارهای موی سرتون تو ایران مؤسسه کنکوری هست. معلوم هم نیست از کجا باید یاد بگیری که برتر شی. رتبه برتر منظورم. چی همم دنبال بالا بردن خودشونه، ولی همش
همش رو هم به ما القا میکنن اگه تلاش کنی میبری. ولی موضوعی که من اصلا این دیدگاه رو ندارم. اصلا خیلی جا بوده که تلاش کردم و نبردم. علل خصوص حالا نمیشه گفت صرفا درس و کلن من دیدگاه ندارم. خیلی جا هست آدم تلاش میکنه نمیشه. ولی اینا از دهم، یعنی از بهترین سن نوجوانی، یعنی بهترین و طلایی ترین سن ما رو کشوندن به سختی. الان چند ساله که دهم، چند ساله میشیم یادم نیست. ما دهم که بودیم چند سالمون بود؟ 16 15 یه همچین سنی بودیم. 16 فکر میکنم. 16 چه سن جوونی کردن و نوجوانی، حالا نمیدونم جوونی کردن خب اصطلاح دیگه، حالا نوجوانی در سن 16 سالگی این همه سختی، این همه الکی اذیت شدن الکی خوب نیست. چون نمیدونم، شاید من این نظر رو دارم، 100% خیلی ها نظرشون برعکس منه و نظرشون هم برای من محترم. ولی خب کلا من مخالف این قضیه. خب دیگه صحبتمون تموم شد. زیاد دانستنی خاصی نبود به جز این، حالا این 3 تا موردی که گفتم. یادم رفت اینم بگم، برای نابینا احتمالاً یه 20 دقیقه اضافه تر وقت میذارن، ولی شاید هم نذارن، امکان داره که نذارن. چون من از یکی از دوستانم شنیدم که گفت ما 20 دقیقه رو نداشتیم. حالا داستان چیه؟ آره، اینم از آزمون شرافتمندانه، عادلانه، عاقلانه، عارفانه، اینجور چیزای کنکور. امیدوارم که گیر این آزمون مسخره نیافتید و هرچی هست بتونید راه دومی برای فرار از این آزمون مسخره داشته باشید و داشته باشم همچنین. خیلی دوستتون دارم، خیلی دوستتون دارم. امیدوارم که حرفای من خسته کننده نباشه. زیاد حرف زدم که من زیاد حرف زدم. اگه سر صدای احتمالی هم شنیدید دیگه دست من نبود. و اگرم کسایی راهی فرار از این مسخره بازی کنکور ندارن، امیدوارم که به مراتب و مقام بالایی در این آزمون برسن که هم نتیجه تلاش خودشون رو گرفته باشن و هم من خوشحال شم. خصوصا که دوست من هم کلاسیم بودن. من خوشحال میشم کسی به رتبه بالایی برسه در هر چیزی که خودش دوست داره. من میدونم که آدم باید سختی بکشه، اما در چیزی که علاقه شو داری، در چیزی که هدفته و مانع تراشی نباید بشه. این یه مانع تراشیه به نظر من، یه مانع تراشی الکیه. چون هیچ جای دنیا من این گونه کنکور برگزار کردن نیستش، حداقل من نشنیدم. خیلی دوستتون دارم، زیاد حرف زدم. باز کانال منو سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بدید، چون میپره سابسکرایب، میپره دوستان، میپره. من باید راجع به این ویدیو بذارم. سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بذارید. خیلی دوستتون دارم، انگیزه دارید که ویدیو بذارم. تا درودی دیگر. حالا تو اینستا نمیدونم میشه یا نمیشه بذارم، اگه نشد که خب هیچ. تا درودی دیگر، بدرود دوستان. حالا دیگه بس باز تو نرفتی، باز من باید به تو بگم بری. خجالت بکش، تایم مدار باش. هی میگی خدافظ، هی نمیری. اینا چه گناهی کردن آخه؟ باشه رفتم، خدافظ.